هویت و قومیت در ایران. امروز می‌پردازیم به هویت‌های ملی و قومی در ایران و دلیل شباهت لباس‌های مردم بلوچ رو با سایر اقوام دور و بر بررسی می‌کنیم. منبع ما در این ویدیو تماماً کتاب ارمرز تا مرز کامیل احمدی هستش. در گفتمان مردم عادی درست همانند گفتمان رایج در بین برخی پژوهشگران از اصطلاحاتی نظیر قومیت، نژاد، ملیت، گروه قومی به جای همدیگه استفاده میشه. مثلا در جامعه انگلیس از کلمه آسیایی برای اشاره به تجمع قومی استفاده میشه که اصالت اونها به منطقه جغرافیایی خاصی در شبه قاره هندوستان، سند، پشتونستان و یا بلوچستان برمیگرده. اما اصطلاح بیان شده گاهی میتونه توصیف فردی باشه که پوستی سبزه، چشمانی قهوه‌ای یا موی سیاه و صاف داره. در این حال جوامع اروپایی این کلمه رو برای علامتگذاری مسلمانان هم استفاده میکنن. مسئله قومیت مسئله‌ایه که در سرتاسر جهان مطرح میشه. حتی در ایالات متحده در آستانه جنگ جهانی یهودیان و ایتالیایی‌ها در مقابل اکثریت مردم انگلیسی تبار یک قوم جداگونه حساب می‌شدند. اما در واقع این پژوهشگره که قومی بودن گروه‌های مذهبی یا زبانی رو مشخص می‌کنه و عامل تعیین کننده این اقوام بیشتر یه چیز قراردادیه تا یه چیز علمی. مثلا مسئله قومیت در لبنان کاملاً به مذهب مربوط میشه و مردم بر اساس مذهب به اقوام مختلف تقسیم میشن. اما در ایران، پاکستان و تا حدی در افغانستان مسئله قومیت به زبان و لباس و فرهنگ ربط داده میشه. یعنی شیعیان پاکستان و افغانستان گروه‌های قومی نیستن، در صورتی که همین افراد در لبنان گروه قومی به حساب میان. هویت تاریخی ایرانی‌ها با توجه به تقسیمات فعلی اقوامشون وابسته به ریشه این اقوام و اتصالات تاریخی اونها به گروه‌هایی چون آریایی‌ها، ایلامی‌ها و دراویدی هاست. با توجه به اینکه در کتاب حال حاضر ما 5 قوم فارس، ترک، کرد، عرب و بلوچ بررسی میشن، ما هم به بررسی هویت قومی این افراد در سطح محلی میپردازیم. منظور از سطح محلی محدوده جغرافیایی که اقوام مورد نظر فارغ از مرزهای سیاسی فعلی امروزه در اون زندگی میکنن. برای مثال در مورد مردم بلوچ سطح محلی شامل مناطقی از ایران، پاکستان و افغانستان میشه که این قوم در اون سکونت دارن، فارغ از مرزبندی‌های سیاسی. بلوچ‌های فعلی یکی از اقوام ایرانی ساکن جنوب شرقی ایران کنونی و دارای ریشه ژنتیکی از اقوام دراویدی و آریایی‌ها هستند. اکثریت قریب به اتفاق بلوچ‌ها تا اواخر سده 19 در داخل مرزهای ایران زندگی می‌کردند. اما با تشدید رقابت بین انگلیس و روسیه بر سر افزایش دامنه قدرت در منطقه خاورمیانه، محل سکونت بخشی از مردم بلوچ بین کشورهای پاکستان و افغانستان امروز تقسیم شد. روابط بلوچ‌ها با دولت‌هایی که از زمان شکل‌گیری دولت مدرن در ایران روی کار اومدن به دلیل سیاست‌های قومی نامناسب این حکومت‌ها گاهن آمیخته با تنش و بدبینی بوده. یکی از عواملی که پتانسیل تنش‌زایی در منطقه بلوچستان ایران رو داره، شباهت فرهنگی زیاد مردم این منطقه با ساکنین اون سوی مرزها در همسایگی ایرانه. نزدیکی فرهنگی مردم بلوچ ایران و پاکستان باعث میشه که رغبتی برای استفاده از شبکه‌های تلویزیونی داخل کشور که فرهنگ و زبانی متفاوت با مردم بلوچ ایران دارن در مردم بلوچ ایجاد نشه و در نتیجه کم کم هویت قومی پررنگتر از هویت ملی عمل کنه. تا چند دقیقه یکسان انگاری جهان و ترویج نسخه یکسان برای همه جوامع و ملل جهان بدون توجه به پیشینه تاریخی و ساختار اجتماعی، فرهنگی و جغرافیایی متنوع و متفاوت اونها بود. اما امروزه شاهد ظهور مکتب پسامدرن در حوزه اندیشه و زیر سوال رفتن بسیاری از ادعاها از جمله یکسان انگاری مردم و به طور کلی زیر سوال بردن کلان روایت‌های بزرگ هستیم. در نتیجه اینکه تنوع در عقیده اندیشمندان امروزی ارزش و اصالت پیدا کرد و زمینه‌ای برای توجه بیشتر به گوناگونی‌های قومیت‌های مستقل فراهم شد.
در 5 سرشماری انجام گرفته بعد از انقلاب اسلامی همانند سرشماری‌های قبل از دوران انقلاب اطلاعاتی در مورد جمعیت گروه‌های قومی به دست نیامده و تنها جمعیت استانی و شهری محاسبه شده. با توجه به موارد بیان شده بر اساس چنین اطلاعاتی محاسبه جمعیت گروه‌های قومی رو نمیشه انجام داد، چون جمعیت بسیاری از استان‌ها و شهرها ترکیبی از گروه‌های قومی مختلفه. عمده جمعیت مردم بلوچ در استان‌های سیستان و بلوچستان، کرمان، گلستان و تهران زندگی می‌کنند. علی‌رغم عدم دقیق بودن جمعیت در مورد گروه‌های قومی بلوچ، مؤلف کتاب حدود جمعیت بلوچ‌ها در ایران رو تقریباً 3 میلیون نفر تخمین زده که البته چندان نادرست به نظر نمیرسه. اما در مورد جمعیت کل بلوچ‌های جهان پژوهشی در سال 2024 منتشر شده که این جمعیت رو حدود 56 میلیون نفر تخمین زده. زبان بلوچی با وجود اینکه در جنوب شرق ایران رایجه، به لحاظ معیارهای زبانی از زبانهای ایرانی شمال غربی و خویشاوند نزدیک زبان کردی حساب میشه. زبان بلوچی ویژگی‌هایی داره که باعث میشه با برخی از زبانهای ایرانی میانه از جمله زبان پارتی قرابت‌هایی داشته باشه. اما در عین حال این زبان ویژگی‌های خاص خودش رو هم داره که با زبان پارتی تفاوت می‌کنن. به همین دلیله که میتونیم بگیم زبان بلوچی صرفاً بازمانده هیچ یک از زبان‌های ایرانی میانه نیست، بلکه یک زبان مستقله که خویشاوندی‌هایی با زبان‌های کهن داشته. هویت قومی در ایران بر بنیاد شناسه‌های نظیر زبان، مذهب، آداب و رسوم و پیشینه تاریخی تعریف می‌کنند که در واقع بر پایه 2 اساس مهم استواره: میراث فرهنگی و میراث سیاسی. میراث فرهنگی از 2 بخش تشکیل شده: 1 آداب و رسوم ایرانی نظیر نوروز و 13 بدر و هم میراث مکتوب. در مورد میراث سیاسی میشه ادعا کرد که تمام اقوام ایرانی مانند کردها، بلوچها و دیگر اقوام ایرانی هستند و سابقه حکومت و حکمرانی در این کشور رو داشتند. لذا خطوط تاریخ ایران در انحصار قوم و ملت خاصی نیست. بر اساس مشهورترین روایت، ایران 6 هویت عمده قومی داره، یعنی فارس، ترک، کرد، لور، بلوچ و عرب. با توجه به آثار تاریخی بجامونده همچون کوه مهرگان در سراوان بلوچستان، نشانه‌هایی از آیین زرتشت در بین مردم بلوچستان دیده میشه. به دلیل همجواری مردم بلوچ با کشورهای پاکستان، هند و افغانستان و اینکه بخش‌هایی از پاکستان امروزی و افغانستان در روزگاران قدیم متعلق به بلوچستان ایران بودند، فرهنگ و آداب و رسوم مردم بلوچ تأثیر زیادی بر مردم مرزنشین این 3 کشور داشته. در روزگاران گذشته به دلیل سیطره امپراتوری پارت که خاستگاه اون شرق ایران بوده، گستره پوشش بلوچی تا بخش‌هایی از هند هم کشیده شده بود. بعدها هم از همون زمان که اشرف افغان قصد گریختن به افغانستان رو داشت و به دست یکی از سرداران بلوچ در کوههای تفتان کشته شد، نادرشاه سپس حکومت رو به دست گرفت و برای حمله به هند از بلوچ‌ها کمک طلبید و سپاه عظیمی از بلوچ‌ها و سواران بلوچ در این نبرد که به فتح هند منجر شد همراه نادرشاه بودند. همین پیروزی موجب تأثیر فرهنگ بلوچستان بر کل هند شد، تا جایی که در گویش‌های هندی و افغانستانی از واژگانی با ریشه بلوچی و ترکیب‌های وصفی بلوچی استفاده میشه و فرهنگ هند و پاکستان تا حد زیادی به سبب این دلایل به فرهنگ بلوچستان نزدیک شده. کشور ایران دارای تکثرگرایی هویتی و تنوع قومی و مذهبی بسیاره و عدم وجود هنجارهای مشترک و تبعیض‌های قومی به خدشه‌دار شدن همبستگی و انسجام ملی انجام میده که چنین وضعیتی پدیده قوم‌مداری رو در ایران به وجود آورده. تکثر و تنوع هویتی یک واقعیت موجود در بیشتر جوامع از گذشته تا به حاله. در دوره معاصر هم همگام با سایر تحولات اجتماعی و فرهنگی، تنوع و تکثر هویتی بیشتر شده و در کنار منابع دینی مانند دین، این هویت‌های قومی تقاضای به رسمیت شناخته شدن دارند که نادیده گرفتن اونها تنها باعث بدتر شدن و ضعیفتر شدن هویت‌های ملیه.